توی این ویدیو میخوام یکی از اصطلاحات بریکینگ به اسم ترانزیشن رو توضیح بدم. ترانزیشن به معنی تغییر از یک شکل و وضعیت به شکل و وضعیت دیگه است. توی بریکینگ ترانزیشن ها حرکاتی هستن که بریکرها استفاده میکنن تا به روی حرکتاشون برن یا از اون حرکت خارج بشن. یا استپ های فوتورک ها، فریز ها، تریک ها و پاور موواشون رو طوری که دوست دارن با هم ترکیب کنن و به هم وصل کنن. ترانزیشن هایی که خوب اجرا بشن به راحتی دیده نمیشن، طوری که کاملا یک پارچه توی اجراشون به نظر میاد. همینطور اجازه میده یه بیبوی یا بیگر بی‌وقفه و روون رقصش رو کامل اجرا کنه. وقتش رسیده که بهتون یه نوع ترانزیشن به اسم گودان یا دراپ رو توضیح بدم. گودان یا دراپ حرکتی که بریکر استفاده میکنه تا از حالت رقص ایستاده یا تاپ راک به حالت نشسته و نزدیک به سطح زمین تغییر وضعیت بده. معمولا یه گودان خوب روون انجام میشه، طوری که این تغییر حالت بدون وقفه و به هم زدن ریتم رقص. یک بیبو یا بیگر میتونه از گودان برای وصل از تاپ راک به فریز یا یه سری تریک و یا پاور موو استفاده کنه. البته گودانی که برای وصل تاپ راک به پاور موو استفاده میشه رو پاور موو این ترانس هم میگن. توی این قسمت یکی از مبتدی ترین گودان ها به اسم نی دراپ رو میخوام بهتون توضیح بدم. مرحله اول یه پا رو بالا بگیرید و به جلو ضربه بزنید. توی مرحله دوم همزمان با ضربه به سمت جلو بپرید. مرحله سوم پای ضربه رو تکیه‌گاه کنید و مثل تصویر پای دیگه رو دورش میپیچونید. پایی که تو تصویر میبینید رو با یه پرش جاشو با پای دیگه عوض کنید. مرحله پنجم روی مچ پایی که بالا گرفتید رو به پشت زانو تکیه بدید و وقتی نشستید پنجه پا زمین رو لمس میکنه، نه زانوی خم شده. و در نهایت با یه چرخش گره پا رو باز میکنیم و به حالت ایستادی یا نشسته تغییر وضعیت میدیم. یادتون باشه استپ‌ها رو شمارش میدیم تا بهتر بتونیم هر کدوم رو روی ضرب موزیک پیاده کنیم.